بهادر، زنگ بزن بگو پدرت بیاد اینجا. آقا من واقعا بی تقصیرم. گیتی خانومم هیچ تقصیری نداره. آقا هر چیزی که دیدین اون فقط یه سوء تفاهمه، دیگه چیزی نیست. ازت توضیح نخواستم. زنگ بزن بگو پدرت بیاد. چی کار میکنین داداش جان؟ شما واقعا میخواین به باباش زنگ بزنین؟ چرا؟ درست تو بازداشتگاه بمونه؟ عقلش زود سر جاش میاد. اینو بازداشتگاه میندازی فردا هم هنوزم میخواین گیتی با ظفر ازدواج کنه؟ هنوزم میخواین این عروستون بشه؟ معلومه که نه. واسه همین من نمیخوام کسی رو معذب کنم. داداش گلم، مگه جونم من فدای تو میکنم، اما یه لحظه خودت فکر کن. اون دختری که از پسرم متنفره و خدمتکار خونه رو ترجیح میده، اون چطور میخواد یه اون باهاش زندگی کنه؟ آبجی، من برای همین تصمیم گرفتم با کسی که میخواست فرار کنه و آبروی این خونه رو ببره با همون آدم ازدواج کنه. اینجوری میتونیم جلوی فاجعه رو بگیریم. بابا شما چرا به من اعتماد ندارید؟ من با این آدم فرار نمی کردم. آقا من لیاقت گیتی خانمو ندارم. محض رضای خدا بهش این ظلمو نکنین. آقا من لیاقتشو ندارم. نکنین. لیاقت داری یا نه برام هیچ فرقی نمیکنه. میخوام هر چه زودتر این مایه نگاه خونم بندازم بیرون. تماس بگیر. چی دارین میگین داداش جان؟ مردم چی میگن؟ که دختر اقبال حسن با خدمتکار خونش ازدواج کرد؟ بهتر از اینه منور که مردم اینو بگن که دختر اقبال حسن با خدمتکار خونه فرار می‌کرده. نه ولی داداش جان شما کافیه منور. تصمیممو گرفتم. دیگه برای این خونه و خانواده این تصمیم درستیه. تو تماس نگرفتی؟